ای صبا روسری باغ وطن را بردار، دور پروانه این پیله کفن را بردار. فلکا حکم کن امشب تو به نبشی از قبر، توی تابوت شب این ماه بدن را بردار. با پرستو بگشا بال و سیه بر تن کن، با من از دوش زمین نعش چمن را بردار. آه مگذار که نابود شود شیهه دشت، از مهار دلت افسار دهن را بردار. شده خوناب جگر آه تلاطم کده‌ای، دیگر از ساحل ما موج شکن را بردار. ما بیاور به میان او به من و تو می گفت، افتراق سخنان تو و من را بردار. آمد این بار بهار آبله ها بر پایش، از سبدهای تهی بوی سمن را بردار. قبای سرد گنه بر گیاه پوشیدند، قبای سرد گنه بر گیاه پوشیدند، گنه نکرده لباس گناه پوشیدند. جوانه ها که به شوق شکوفه خوش بودند، از اولین دم خود رخت آه پوشیدند. سیاه جامه زندان نبود لایقشان، به غربت غم خود راه راه پوشیدند. پلنگ بود و جراحت به سینه صخره، حریری از غم دل روی ماه پوشیدند. چه آمد از شب نااهل بر سر خورشید، ستاره ها همه بر تن سیاه پوشیدند. اگر آه بودی تو را از دل سینه ها، اگر آه بودی تو را از دل سینه ها، اگر ماه بودی تو را از لب برکه ها، اگر راه بودی تو را از کف خیل وامانده ها، تو اما نه ماهی نه آهی نه راهی، فقط گاه گاهی، فقط گاه گاهی. مرسی پوریا جان.